سرم را چرخاندم و چیزی نبود جز این سقف ها. نباید اینها را داشته باشم. من نباید اینها را داشته باشم. ولی این سکو می طلبد. مردی در دیدگاه تشنه دست خاک، در راه های پیچا پیچ من آیا به تو توهینی کردن؟ من اشاره رعد را می شناسم و آسمان ها ادامه داشتند و هیچ. از سقف ها نور بلندی می آید. بشنو ای باد، مسافر خشمگین، در اختیار تو هستم. در محاصره حلقه ای، در خاموشی بسته، آیا می شنوی تو؟ و آسمان ادامه داشت و چیزی نبود جز سقف ها و انگار فریادی به گوشم رسید و اینجا باختم و اینجا آرزو کردم مرگ را، زیرا که هیچ وقت سر را نچرخاندم تا ببینم. نباید اینها را داشته باشم. من نباید اینها را داشته باشم. در نوری ملایم ساحل مشکوک پنهان نکرده ات خطری را. صبر میکنم زیرا که نگهبانی نیست، باد ما را خواهد بود. و آسمان ادامه داشت و چیزی نبود جز سقف ها و انگار فریادی به گوشم رسید و اینجا باختم و اینجا آرزو کردم مرگ را، زیرا که هیچ وقت سر نچرخاندم تا ببینم. نباید اینها را داشته باشم. من نباید اینها را داشته باشم. در نوری ملایم این ساحل مشکوک پنهان نکرده ات خطری را. صبر میکنم زیرا که نگهبانی نیست، باد ما را خواهد برد.